هیچ کس را در زندگی مقصر نمی دانم. از خوبان خاطره و از بدان تجربه می گیرم. بدترین ها عبرت می شود و بهترین ها دوست. حرف اشتباه است که میگن با هر کس باید مثل خودش رفتار کرد. اگر چنین بود از منیت و شخصیت هر کس چیزی باقی نمی ماند. اگر جواب هر جفایی بدی بود داستان زندگی ما خالی از آدمای خوب بود. اگر همان اندک مهربانیم را از بر نشدن، اگر خوبی کردم و بدی دیدم کنار می کشم، اما بد نمی شوم. مهم نیست با من چی کردن. من قهرمان زندگی خودم می مانم. من آدم خوب زندگی خودم می باشم. با وجدانم آسوده می خوابم. سرم را پیش خدایم بالا می گیرم و به خاطر همه چیز شاکر خواهم بود. زندگی تولد دارد، زندگی مرگ دارد، زندگی کتاب دارد، زندگی حساب دارد، زندگی تاوان دارد، زندگی امتحان دارد و اگر روابط با خداوند خوب باشد همه چیز در هر جا که باشی خوب می شود.